ده نکته طلایی برای جلوگیری از سرقت خودرو. با توجه به افزایش قیمت خودرو، بحث امنیت خودرو در برابر سرقت خیلی بیشتر از گذشته اهمیت پیدا کرده. همونطور که میدونید معمولا سارقان به سراغ خودروهایی میرن که سیستم امنیتی و محافظتی ضعیف‌تری دارن و قطعاتشون هم به راحتی در بازار فروخته میشه. البته خودروهای گران قیمت و پیشرفته هم در معرض سرقت هستن، اما تعداد ماشین‌های دزدیده شده پیشرفته کمتر از خودروهای ارزان قیمته. به هر حال باید برای امنیت خودرو مقداری هزینه کرد. با توجه به اینکه راه‌های دزدیده شدن ماشین زیاده، باید راه‌های جلوگیری از دزدیده شدن ماشین هم افزایش پیدا کنه. برای این منظور ابزارهای گوناگونی طراحی شده. انواع دزدگیرها، قفل‌های پیشرفته و شیشه‌های با کیفیت روش‌های خوبی برای جلوگیری از سرقت خودرو هستند. در ادامه به 10 نکته طلایی اشاره می‌کنیم که با رعایت اونها میتونید از سرقت خودروتون تا حد زیادی جلوگیری کنید. لطفاً این کلیپ رو لایک کنید و کانال 10 نکته طلایی رو در آپارا دنبال کنید. 1. نصب رادیو برای خودرو. رادیو به خودرو وسیله‌ایه که با کمک اون میشه هر لحظه از موقعیت خودرو یا هر وسیله دیگه‌ای مطلع شد. رادیو به خودرو در سالهای اخیر تونسته با میزان زیادی آمار سرقت خودرو رو در کشور کاهش بده. خوشبختانه استفاده از رادیوها برای محافظت از خودرو در بین مردم بسیار رایج شده و این تقاضای شدید باعث شده تا رادیوهایی با ویژگی‌های خارق‌العاده تولید برای بازار عرضه بشه. مهمترین ویژگی‌های رادیو که میتونه مانع سرقت خودروی شما بشه عبارت هستند: 1. رادیوها این امکان رو میدن تا هر لحظه که صاحب خودرو بخواد خودروی خودش رو از راه دور خاموش کنه. 2. رادیو به خودرو به وسیله سیم کارت با مالک ارتباط برقرار میکنه. این رادیو در صورت باز شدن در خودرو، روشن شدن غیر مجاز و غیره، به سرعت صاحب خودش رو از موضوع مطلع میکنه. 3. امکان تعیین محدوده مجاز حرکتی برای خودرو وجود داره. 4. امکان شنود صدای داخل کابین هم وجود داره و بسیاری امکانات دیگه. با توجه به این قابلیت‌ها، اگه سارقی بتونه خودروی شما رو به سرقت ببره، شما از موقعیت دقیق خودروی خودتون مطلع میشین و پیدا کردن اون برای شما و پلیس به سادگی انجام میشه. 2. استفاده از دزدگیرها برای جلوگیری از سرقت. دزدگیرها سالهاست که در اختیار مالکان خودرو قرار داره و از خودروها در برابر دزدیده شدن محافظت میکنه. با پیشرفت تکنولوژی، دزدگیرها هم پیشرفته‌تر شدن و در بازار علاوه بر دزدگیرهای ساده، دزدگیرهای تصویری هم وجود دارند. دزدگیرهای تصویری به میزان زیادی ایمنی خودرو را افزایش میدن. این دزدگیرها در صورت باز شدن در، شکسته شدن شیشه، برخورد هر جسمی با خودرو، به سرعت مالک خودرو را از موضوع آگاه میکنند. بعضی از این دزدگیرها به قابلیت خاموش کردن خودرو با ریموت مجهز شدن و شما از فاصله‌های مشخصی میتونید خودرو رو با ریموت خاموش کنید. نکته مهم اینه که دزدگیر رو انتخاب کنید که کیفیت بالا داشته باشه تا امنیت خودرو شما رو تضمین کنه. 3. قفل فرمان، قفل پدال و سوئیچ مخفی. همونطور که میدونید قفل فرمان یه وسیله فلزی محکمه که از گردش فرمان خودرو جلوگیری میکنه و اون رو در حالت ثابت قرار میده. با اینکه قفل فرمان سارقان رو دچار دردسر میکنه، اما باز کردن اون توسط یه دزد حرفه‌ای غیر ممکن نیست ولی میتونه برای شما زمان بخره. قفل پدال همان از فشار دادن پدال خودرو میشه. این وسیله ضد سرقت زیر پدال ها قرار میگیره. یکی از مزیت‌های قفل پدال اینه که دزد خودرو برای باز کردن اون مجبور مدت زمانی رو به قسمت پایینی ماشین بره و دیدی به اطراف نداشته باشه. بنابراین سارقان کمتر به سراغ خودرویی میرن که قفل پدال داره. سوئیچ مخفی هم یکی از روش‌های موثر در جلوگیری از دزدی خودروه. این سوئیچ ها به سادگی توسط یک باتری ساز نصب میشن و تا زمانی که فشار داده نشن خودرو روشن نخواهد شد. 4. خودرو رو در مکان‌های چراغدار و روشن پارک کنید. حتما میدونید که اکثر دزدی‌ها از خودرو در شب اتفاق میفته، زیرا در تاریکی دید خوبی برای افراد وجود نداره و فرد سارق میتونه با خاطر آسوده سرقت رو انجام بده. بهتره که خودرو رو در جایی پارک کنید که همواره مکان روشنی باشه تا میزان ریسک سارق افزایش پیدا کنه. باید بدونید که بهترین مکان‌ها بعد از پارکینگ کوچه یا خیابونایی که چراغ‌های اون روشن باشه. دقت کنید اگر قرار در محله خودروی خودتون رو پارک کنید که برای اولین بار در اون منطقه هستید، بهتر جلوی پارک و یا مکان‌های خودرو رو پارک کنید که از دوربین مداربسته استفاده می‌کنه. این روش یکی از بهترین راه‌های جلوگیری از سرقت خودروه. 5. مطمئن بشید که درهای خودرو قفل شده. گاهی وقتها به خاطر عجله‌ای که برای رسیدن به کار اداری یا رفتن به محل کار خودتون دارید،
فراموش میکنید که در اتومبیل رو قفل کنید. این یکی از روش‌های ساده برای سرقت خودروه. پس دقت کنید که قفل کردن در خودرو یکی از مهمترین راه‌های جلوگیری از دزدیده شدن ماشینه. 6. کلیدهای یدک رو در جای مطمئن قرار بدید. اینکه کلیدهای خودرو رو فراموش کنید ممکنه باعث بشه کلیدهای یدک رو در دسترس قرار بدید. ممکنه کلید داخل ماشین جا بمونه و در خودرو قفل بشه. وجود کلید یدکی و زاپاس برای این مواقع ضروریه. اما توجه کنید که کلید زاپاس رو باید در جای مطمئن قرار بدید و به هیچ وجه در خودرو جاساز نکنید. اغلب سارقان خودرو با تمام جاهای جاساز ماشین آشنا هستند و این رو بدونید که هرگز صندوق عقب ماشین برای نگهداری کلید یدک مناسب نیست. 7. بعد از خرید خودروی کار کرده قفل رو عوض کنید. باید بدونید که وقتی اقدام به خرید ماشین کار کرده می‌کنید ممکنه فروش اون از طریق واسطه انجام بشه و امکان داره که برخی از افراد سارق باشن. برای اینکه از ضرر مالی خودتون جلوگیری کنید بعد از تحویل خودرو قفل درها و صندوق عقب رو عوض کنید تا امنیت ماشین خودتون رو افزایش بدید. 8. تصادفات ساختگی رو جدی بگیرید. گاهی افرادی خودشون رو جلوی ماشین میندازن و بعد از پیاده شدن راننده فرد همدست سارق سوار خودرو میشه و با این روش ماشین به سرقت میره. در برخی از مواقع هم از پشت ضربه به ماشین میزنن و در حین بحث و گفتگو بین دو راننده سارق دوم ماشین رو سرقت میکنه. پس حواستون باشه که در این مواقع باید ماشین رو خاموش کنید و هنگام پیاده شدن از خودرو سوئیچ رو بردارید. با این کار احتمال سرقت ماشین کاهش پیدا میکنه. 9. پارکینگ و کارواش معتبر انتخاب کنید. در مواقعی ممکنه که پارکینگ یا کارواش‌های نامعتبر افرادی رو به صورت موقت استخدام کنند. بنابراین همیشه این احتمال وجود داره که برخی از این افراد سارق باشن و بخوان از کلیدهای شما یدکی بزنن تا در زمان مناسب خودرو رو سرقت کنند. بنابراین توصیه میشه که از پارکینگ‌ها یا کارواش‌های معتبر و مجوزدار استفاده کنید و تا حد امکان از تحویل سوئیچ ماشین به کار کنن این اماکن خودداری کنید. 10. وسایل با ارزش رو در خودرو قرار ندید. وسایل ارزشمندی مثل کیف، لپتاپ، موبایل و موارد مشابه شرایط سرقت رو افزایش میدن و انگیزه سارق افزایش پیدا میکنه. ممکنه با خودتون بگید کیف داخل ماشین خیلی بی‌ارزشه و وسایل با ارزشی در کیف قرار نداره، اما خب فرد سارق موضوع رو نمیدونه و ممکنه برای به دست آوردن همون کیف خسارت زیادی به ماشین شما بزنه. پس با قرار دادن وسایل در ماشین سارقان رو برای دزدیدن خودرو یا صدمه زدن به ماشینتون وسوسه نکنید. امیدواریم مطالب گفته شده در کلیپ بتونه به شما برای جلوگیری از سرقت خودروتون کمک کنه. لطفاً این کلیپ رو لایک کنید و برای آگاهی دوستانتون این کلیپ رو با اونها به اشتراک بذارید.